که مورد علاقه خود منه. چت جی پی تی؟ نه مسابقه اپرنتیس و مهمانی که اتفاقا خیلی بلند پرواز موفق. منم خیلی واقعا علاقه دارم به بچه‌هایی که بلند پروازن مثل ملیکا که حالا بهش میرسیم. اما قبل از اینکه ملیکا بامون همراه شه، آره میخوام راجع به خود مسابقه اپرنتیس صحبت کنم. مسابقه اپرنتیس یک ریالیتیه، در واقع یه مسابقه‌ایه که در اون کسانی که کارآفرینن میخوان کسب و کار یا تجارتی رو شروع کنن به دنبال جلب سرمایه‌اند و کسی که سرمایه گذاری کنه روشون. این مسابقه این فضا رو به وجود آورده. حالا مثلا تو فکر کن یه چیزی مثل استیج ولی برای کسایی که به دنبال سرمایه گذارن و کسب و کار دارن، خب، و کارآفرین هستن. این مسابقه سال 2004 در آمریکا شروع شد با حضور کی؟ دونالد ترامپ. بله با حضور من فقط حد زدم. درست گفتم؟ درست گفتی، کاملا درست گفتی. بین سال 2004 تا 2015 دونالد ترامپ مجری این مسابقه بود و اتفاقاً در برندینگش و شناخته شدنش به عنوان یک سرمایه‌گذار موفق و قاطع بسیار تاثیرگذار. خودش مجری برنامه بود، نه شرکت کننده. خودش مجری برنامه بود. بله دقیقاً مجری برنامه بود و اصلا میگم در برند ترامپ اون چیزی که امروز هست بسیار تاثیرگذار بوده و اون فردی که میاد بین شرکت کننده هایی که دارن با همدیگه رقابت میکنن و بهشون اینا رو در برابر چالش های مختلفی قرار میدن، چالش های تجاری مختلف که باید سربلند از این چالش ها بیرون بیان تا انتخاب بشن. حالا هر گروهی که ببازه در این چالش یا هر فردی که درست عمل نکنه به اصطلاح میگن که you're fired یا اخراج شدی، اخراجی. دقیقاً این جمله بود که خب ترامپ خیلی باهاش معروف شد. این تو اخراجی خیلی قاطع شد امضای این برنامه. اصلا این کارزار انتخاباتیش هم میگفت. آفرین، دقیقاً. از سال 2015 ترامپ از مسابقه میاد بیرون ولی همینطور که علی گفت این تو اخراجی در واقع شعاری میشه که توی کارزاره انتخاباتیش هم از اون استفاده میکنه، هم در سال 2016 هم در همین سال 2024. میتونیم با هم دیگه ببینیم. Kamala, you're fired. Get out of here. You're fired. Oh, he better. Otherwise, I'll say, Tom, you're fired. I'll get somebody. این مال وقتیه که در واقع داشت با کامیلا هاریس معاون پیشین ریاست جمهوری جو بایدن در واقع رقابت میکرده. هم میگفت کامیلا تو اخراجی. آره این حالا جالبیش اینه که تهیه کننده این مسابقه مارک برنت. بله شما میشناسی؟ نمیدونستم که نماینده فرستاده ویژه ترامپ در امور بریتانیا، سفیرش یه جوری هست. کار من راحت کرد اومدم به همین. خیلی جالبه. تهیه کننده شو بوده؟ تهیه کننده شو بوده. در واقع اصلا اون شو رو معرفی کرده. آخه مارک برنت یه تهیه کننده بریتانیاییه که به آمریکا مهاجرت میکنه. شوهای بسیار معروفی هم داشته، حتی مثلا The Voice، همین اپرنتیس، شارک تانک. حالا بینندگانمون که ساکن آمریکا هستن حتما باهاش آشنا هستن. و بعد یه ارتباط خیلی نزدیکی هم با دونالد ترامپ پیدا میکنه. این ببین تا جاییه که حتی اگر اشتباه نکنم وقتی که ترامپ میخواد تو کارزار انتخاباتی شرکت کنه، رسانه‌های بحث رو مطرح میکنن که مارک ویدیوهایی از ترامپ داره از پشت صحنه اپرنتیس که مثلا رفتارهایی از ترامپ تو اون ویدیو هست که جنجال برانگیز میتونه باشه. بعد این مارک برنت اون ویدیو رو در اختیار رسانه‌ها قرار نمیده. بعد میگه اصلا چنین چیزی وجود نداره و همیشه در واقع خیلی لویال و وفادار میمونه به ترامپ. یعنی ما به خودمون امیدوار باشیم که از صنعت تلویزیون ممکنه رئیس جمهور یه چیزی بشیم. خلاصه از کل این قضیه همینشو برداشت کردی؟ دقیقاً. خب کار خوبی کردی. من از کل این قضیه اینو برداشت کردم، این رفتار ترامپ و من این رفتارشناسی ترامپ که میدونی خیلی علاقه دارم، ولی به نظرم یکی از نقاط مثبتش دقیقاً همینه که هر کسی در طول این سالها باهاش وفادار بهش باشه حتما بهش در آینده پاسخ اون وفادار بودن رو میده، که خیلی هم تو دنیای سیاست این نادره. بسیار نادره. میگن سیاست پدر مادر نداره، ولی در مورد آقای ترامپ این
چون دقیقاً وقتی چینش‌ها رو نگاه می‌کنی در جاهای مختلف دنیا، سفارت‌های مختلف، می‌بینی که وفادارها به او خصوصاً در جریان کارزارها و دوران سختش، یادم باشه آقای ترامپ یه بار پست ریاست جمهوری رو از دست داد، ولی وفادارانی از جمله همین آقا بودن بهش که حالا صاحب منصب شدن. به طور خلاصه بخوام بگیم مرام و معرفت داره توی حتی سیاست هم. یاد بگیر خانم. به نظر من این خیلی میتونه، یعنی به موفقیت هر کسی. من فکر میکنم که چه در دنیای سیاست چه در دنیای کسب و کار، اگر چنین اخلاقی رو داشته باشی میتونه واقعا به پیشرفتت و میراثت کمک کنه. حالا این مسابقه خیلی نمیخوام برم وارد این ماجرا بشم. خب این مسابقه در خیلی از کشورهای دنیا هم انجام شد، نه فقط در آمریکا. تازه اینم بگم وقتی آقای ترامپ 2015 میره از این مسابقه، آرنولد جاشو میگیره تا سال 2017، ولی دیگه اون محبوبیت رو پیدا نمیکنه، کنسل میکنن. اگرم پیدا میکرد تو نمیگفتی. باز من دوباره واقعیت ها رو گفتم و این واقعیت ها رو زیر سوال برد علی. اینا دیگه واقعیته. و توی کشورهای دیگه هم خب این مسابقه اجرا میشه. در بریتانیا آلن شوگر مجری و سرمایه گذارش هستش که خب خودش یک تاجر بسیار موفق، تاجر سرمایه گذاره. ولی اینم من راجع به آلن شوگر خودم نمیدونستم، به شخصه امروز صبح متوجه شدم که در دهه 60 زمانی که خیلی جوان بوده، کامپیوتر آلن شوگر توی کار الکترونیک بوده و میخواسته کامپیوترهای شخصی، اون ایده کامپیوترهای کوچیک شخصی که هر کسی داشته باشه، دنبال اون بوده که کسب و کار اون چنینی راه بندازه. بعد خیلی موفق میشه توی تجارتش تا زمانی که حتی لقب لرد رو هم میگیره. برای همین بهش میگن لرد شوگر. عالی ترین رتبه که میتونه یکی از اون رتبه‌های عالی در بریتانیا که پادشاه یا ملکه بریتانیا در واقع بهش احترام. خیلی آدم سختگیریه، یعنی توی این برنامه میتونی بفهمی که کسایی که شرکت میکنن خب خیلی استرس دارن در مقابل لرد شوگر، خیلی قاطع، سختگیره و وای به حالی که بگه که آره خیلی جالبه. فصل جدید اپرنتیس در بریتانیا شروع شده. یکی از شرکت کنندگانش ملیکا مشیریه، یک ایرانی صاحب یک کسب و کار موفق، یک کارآفرین که کسب و کارش هم استخدام متخصصین حوزه فناوری هوش مصنوعیه. ما امروز از اینجا دعوت کردیم با ما همراه بشه، ببینیم اصلا چطور داره پیش میره این رقابت. ملیکا درود به تو. سلام، من خیلی ممنون از این که امروز من اینجا دعوت کردین. ما هم خیلی خوشحالیم ملیکایی که همراه ما هستیم. میدونم که اتفاقا سرت هم خیلی شلوغه برای اینکه شما هفته ششم مسابقه هستین و باید ترکیه باشی الان. آره ما پنجشنبه تو ترکیه هستیم دیگه، ساعت 9 که شروع میشه دیگه این اپرنتیس اپیزود. ببین ملیکا، قبل از اینکه وارد سوالات مربوط به خود مسابقه بشم، ازت میخوام که اول راجع به کسب و کار خودت توضیح بدی. این حوزه استخدام متخصصین فناوری هوش مصنوعی دقیقاً یعنی چی؟ ببین من 10 سال در ریکروتمنت و فروش کار کردم و رفتم لس آنجلس تا به یه شرکت ریکروتمنت انگلیسی کمک کنم که اولین آفیس US رو باز کنم. بعد یه دسک صد رو ساختیم و کلاینت و کاندیدیت بیسم رو در صنایع تک روش دادم. بعدم خیلی خوب عمل کردم و تاپ بیلر شدم در شرکت‌های قبلی. رئیسم همیشه میگفت که یه روز خودم کارهای خودم رو راه میاندازم. بعد از کووید که برگشتم به UK تصمیم گرفتم که شرکت ریکروتمنت خودم رو باز کنم. بازار AI US و یوروپ همکاری میکنم. بعد کلن هوش مصنوعی آینده هست و بیزنس هر روز به روز دارن استفاده میکنم از AI رو در اپلیکیشن های مختلف ازایش میدن. ملیکا، خودت متولد بریتانیا هستی؟ بله، من ببخشید که فارسی هم خیلی خوب نیست. من اینجا خیلی شیرینه. تولدت هم مبارک ملیکا. راستی هم میدونم متولد ماه مارسی.
ببین تولدم 25 اسفنده، یه هفته فکر کنم یه هفته دیگه حدودا 10 روز دیگه است. بله خلاصه خواستم بگم من رفتم حسابی هومورکم انجام دادم. آره ملیکا رفتی برای تو این اینستاگرام منو استوک کردی تو اینستاگرام. ملیکا در واقع تو افرادی که توی کار هوش مصنوعی متخصص هستن، شرکت تو اون افراد رو استخدام میکنه و معرفیشون میکنه به شرکت‌های دیگه‌ای که به این متخصصین احتیاج دارن، درسته؟ بله درسته، ولی ببخشید من زیاد نفهمیدم که شما چی پرسیدی الان. ببخشید. منظورم اینه که شما آیا متخصصینی که با خودت همکاری میکنن رو به شرکت‌های بله. دیگه هم معرفیشون میکنی که کار هوش بله. مصنوعی انجام میدن؟ بله مثلا با کلاینتم کار میکنم، مثلا از من میپرسن ما یه دنبال دیتا ساینتیست هستیم یا یه بی پی اف سیلز، ما اینو میخوایم پیدا میکنیم. من باید برم روی لینکدین از اینا هد هانت کنم، ریلیشنشیپ باش مثلا درست کنم این چیزا. I send them a message and then اینو پرزنت میکنم، سی وی رزومهشو پرزنت میکنم and that's کارم اینجوریه. بله بله. ملیکا برای بیننده هامون من یه 2 جمله فارسی هم بگم. فارسیت عالیه ها، من میخوام مطمئن بشم همه بفهمن تو چه نابغه‌ای هستی. ملیکا کاری که میکنه در واقع میره پیدا میکنه نخبه ها رو، استعدادها رو در زمینه هوش مصنوعی. تمام این رزومه‌شون رو جمع میکنه، بعد اینها رو معرفی میکنه به شرکت‌های دیگه. یعنی در واقع یک جور واسط هست بین نخبه‌ها و شرکت‌های اون چیزی که ما بهش هد هانتر هم میگیم، منتها حالا توی زمینه متخصصان هوش مصنوعی. دقیقاً کاریاب. آفرین. ملیکا به من بگو اصلا چی شد که در اپرنتیس شرکت کردی؟ ببین یکی از فامیلام یعنی کازین من به من گفته که اپلای کنم. او حس میکرد که من برای این برنامه خوبم، چون همیشه من پر تلاش و مستاق هستم. آخه عزیزم خب مسلماً شرکت کردن توی همچین برنامه این چالش‌های خودش هم داره، اما اگه بخوای بزرگترین چالشتو نام ببری اون چی هستش؟ چالش. What is the biggest challenge? اوکی چالش من ببین این که باید ساعت 4 صبح یا این که بعضی وقتا ساعت 2 صبح از خواب بیدار شدیم که اوماده شیم، بعد هیچ راهی نداشتیم که مثلا از تلفنمون یا لپتاپی استفاده کنیم. فقط 10 دقیقه در هفته میتونستیم با خانوادهمون صحبت کنیم. تو به هر حال بابا تو بلند پروازی، امبیشسی. ملیکا دنبال خود از یه آدمی که بلند پروازه دیگه ساعت 2 صبح پاشه، 4 صبح پاشه، اینا نباید براش مسئله باشه. اما یه حرف سخت بود خیلی. یه حرف خیلی بزرگی زدی، یعنی یه بولد استیتمنت داشتی و گفتی که اگر لورد شوگر روی من سرمایه گذاری نکنه اشتباه بزرگی کرده. چرا فکر میکنی که شایسته سرمایه گذاری یه همچین تاجر به نام و موفقی هستی؟ یعنی سادهش کنم مثلا چرا باید لورد شوگر بیاد رو کسب و کار شما سرمایه گذاری کنه؟ Why do you think Lord Sugar should invest on your business? ببین چون همیشه من هارد ورکینگ هستم. بعد ببین من 10 سال تو این کار هستم دیگه، recruitment and sales. من همیشه خیلی کار سختی کار کردم از اول. مثلا من اونجوری نیستم که پدرم مادرم من اسپول کردن. Like من اونجوری نیستم که مثلا I came from lots of money. میفهمی چی میگم؟ Like I've always worked my way up. همینجا بگم ببیننده ها، میگی که پدر مادرت در واقع تو رو لوست نکردن، با پول زیادی مثلا نیومدی، بهت از این خانواده‌ای نبودی که بهت پول بدن، خودت رفتی سخت کار کردی، تلاش کردی. حالا اگه بخوای از تجربت از کار کردن با لورد شوگر بگی برامون چی؟ مثلا آدم سختگیریه؟ Is it difficult to work with Lord Sugar? نه ببین لورد شوگر در فکرم همین جوری هست که در تلویزیون میبینی، مستقیم صحبت میکنه ولی منصف هست و به همه فرصت میده که از خودمون دفاع کنیم. ببین سخته دیگه. استراب نمیگیری؟ استرس نمیگیری؟
یکم چرا؟ کلا مثلا جدی به میری تو نظر این بوردروم oh my god خیلی آره ببین it's a little bit nerve wracking دیگه یعنی نروس هم میشی ولی ببین لورد شوگر خیلی نمیدونم شما اپرنتیس دیدی ولی خیلی جوک میگه ولی این جوک که میگه ما مثلا راحت‌تر میشیم ریلکس میشیم یه ذره. ببین تا حالا تجربه‌ای داشتی توی همین مسابقه که در مرز اخراج شدن قرار بگیری؟ یعنی he was about to say you're fired. کی به من؟ یعنی بودین اونجایی که تا مرزش قرار بگیری ولی خب نشده. Have you been in the situation that you were very close? آره دیگه اپیزود که اول که دیدی ویک 1 من تو اون بوردروم بودم ولی ببین ما تو اتریش بودیم دیگه ما رفتیم اینسبروک تو اتریش ولی چون من یه بلیط فروختم من میدونستم من اوکی ام ولی دیگه خب اولین اپیزود بود که ما تو بوردروم بودیم so it was okay. ملیکا جان منم حالا یه سوال ازت بپرسم چون خودت میگی که you deserve that Lord Sugar basically he should invest on you ولی سوالی که من از تو دارم اینه که تو میگی که لورد شوگر حتما باید بیاد تو رو انتخاب بکنه ولی بین خودمون یواشکی کسی دیگه هم هست که بگی که این هم خیلی خوبه. Is there anyone else in the group that you say that person is also deserve that attention from Lord Sugar? ببین ما همه دیزرو میکنیم 18 نفر هستیم که تو این برنامه هستیم بعد میشه 80,000 اپلیکیشن اپرنتیس گرفتم از ما آره 80,000 آره so بعد 18 people got picked from this یعنی 18 people این انتخاب کردیم چقدر 80,000 نفر بودین 18 نفر انتخاب یعنی اصلا خیلی سخته ولی تو فکر میکنی همه اون 18 نفر دیگه بهترین ها هستن؟ بله ولی اول که بنده بشن منه چون من ایرانی هستم. آخه اتفاقا ملیکا منو بردی یه جای خوبی میخوام ببینم که در صورت برنده شدن چه اتفاقی میفته. ببین 250,000 پوند لورد شوگر میریزه تو حساب بیزنسمون که این اینوست کنه بعد من و لورد شوگر 50-50 میشیم پارتنرشیپ میشیم تو ریکروتمنت بیزنس من. خیلیه بابا یعنی 250,000 پوند لورد شوگر بهت میده بعد میاد توی تجارت تو یا اون کمپانی که داری 50-50 با تو کار میکنه در واقع شریک تجاریه. و یه نکته دیگه هم که فکر می‌کنم خیلی خوب باشه اینه که بچه‌هایی که توی این برنامه شرکت میکنن به واسطه این برنامه هم خودشون هم بیزنسشون پروموت میشه و شناخته شده میشه و اون هم خودش تاثیر داره فکر میکنم. و ملیکا حالا جدای بحث حمایت مالی و اون سرمایه‌ای که یه فردی مثل لورد شوگر میاره در کسب و کار تو آیا بهت حمایت‌های دیگه‌ای هم میدن مثلا مشاوره بهت بدن معرفیت کنن به کسان دیگه‌ای که به رشد کسب و کارت کمک کنه؟ ببین این برنامه پلتفرم به ما میده دیگه یعنی مثلا اینستاگرام تیک تاک اینا فالوورمون بیشتر میشه دیگه بعد بیشتر خب ما تو پابلیک آی هستیم so بیشتر ریکگنایز میشیم so فعلا مطمئن نیستم که چی میشه همیشه آنومه فعلا ولی خب مثلا قبلا اینا که تو اپرنتیس اپلای کردن اینا اینوستمنت گرفتن از یک کسی های دیگه so دیگه it gives us the exposure. در واقع به تو کمک میکنن که دیده بشی به خاطر اینکه در تلویزیون هست که برنامه‌ای که دور دنیا دیده میشه اینستاگرام تو مردم شروع میکنن فالو کردن کسای دیگه که سرمایه گذار هستن میتونن بشناسنت. ملیکا یه قول به من میدی؟ تو میبری؟ For what? I don't know. من نمیدونم. نه اگه بردی if you win. پول بدم؟ نه قربانت ببین معلومه که تو کار تجارت و کسب و کاره ها صحبت میکنیم ولی قبل از پول به من قول بده که مهمون ما باشی در استودیو اینجا در لندن. You have to come here and be our guest in the set. بله شیرینی هم بیاری شیرینی ایرونی بیاری منتها نوخامه ای شما نمیخوای شیرینی شما با شیرینی به من بدید خانم شما میبری شما با شیرینی بدی بنده شیرینی بدم شما برد 250,000 پوند Okay, I'll bring you some chocolate برات میدم. I'll give you some chocolates. باش خیلی دست شما در دهن از ترکیه باقلوا بیار برامون.
ملیکا راست میگی. ببینم ما ایرانی‌ها یه چیز هم ازت این آخر بپرسم. ما ایرانی‌ها از هر فرصتی تقریبا استفاده می‌کنیم که فرهنگ خودمون و ایرانی بودن خودمون رو معرفی کنیم به کسانی که غیر ایرانی‌ان. من میخوام ببینم توی این مسابقه برات فرصتی پیش اومد که راجع به ایرانی بودن حرف بزنی یا اون بخش از کالچر یا فرهنگمون مثلا بخوای معرفیش کنی؟ قرمه سبزی مثلا. ببین منظورتون نفهمیدم زیاد چی گفتی. Did you have the chance? Did you have the خب. chance? Basically, we Iranians always try to talk about our culture when we are among other people. Did you have a chance to actually do that? And what did you introduce from Iranian culture to others? ببین من خیلی کالچر ایرانی دوست دارم. من اینجا هم به دنیا آمدم هم بزرگ شدم تو انگلیس، ولی پدرم مادرم ایرانی هستن. من خیلی ایران رو دوست دارم. مثلا من چند بار رفتم ایران، من غذا ایرانی دوست دارم، آهنگ ایرانی دوست دارم، خیلی دوست ایرانی دارم. کیه؟ ایرانی. Who is your favorite singer? حالا سوال قبلی ببین من آهنگ بندری دوست دارم. honestly I'm a bit old school. مثلا مرتضی دوست دارم، موین دوست دارم، منصور دوست دارم، اندی. I love the old school stuff. مثلا آهنگ not this new stuff. مثلا این new stuff که اصلا دوست ندارم. ملیکا بذار یه چیزی بهت بگم که معلومه واقعا ایران رو دوست داری و خودت رو ایرانی میدونی. میتونم بگم که اون تنها سوالی که با یه فارسی بسیار درست و با اون شوق صحبت کردی راجع بهش همین قسمتی که مربوط به ایرانی بودنت میشد. برات آرزوی موفقیت میکنیم و بی‌صبرانه در انتظارتیم که و با شکلات و با شیرینی و شربت مسابقه رو ببری، به عنوان یک ایرانی باعث بشی که نام ایران و ایرانی ها بدرخشه و بعد در اینجا مهمان ما باشی. واقعا برات آرزوی موفقیت. مرسی ملیکا جان. تشکر. تولدت هم مبارک. عید شما هم مبارک. موفق باشید. همین خط رو بگیر بریم سراغ خبر.